یه سریال وحشی از نتفلیکس، دیسینچنتمنت، ساخته ذهن مریض مت گرینینگ کبیر، خالق همون سیمپسون های معروفه، راجع به پرنسس به اسم بین که هیچ شباهتی به پرنسس های تیپیکال توی قصه ها نداره. دو تا رفیق پای خلاف هم داره، یکشون یه الفه به اسم الفو، اون یکی هم یه شیطان خونگی به اسم لوسی. هرچند که سریال به خودی خود دارک و سمیه، ولی دوبلش یه چند تا آدم روانی تر از مت گرینینگ اومدن سریال کوبیدن از نو ساختن. به نظرم این سریال با دوبله سورن به راحتی امتیازش از 7.2 میاد روی 9.2. اینجوری نمیشه که باید قبل عذاب ترکتو در بیاری. ما اینجا گناهکار ترکی نمیخوایم. بعد وقت گرز مسی میدونی چیه؟ لوله جارو برقی میدونی چیه؟ در دشوی قفل نشه میدونی چیه؟ خفاش شب هر روز نازت کنه میدونی کیه؟ نه نمیدونم کیه؟ ایشون تاج سر مایه، بال چپ مایه.